خدا ببخشید الیاس، از دوست دخترت جدات کردیم. نه آبجی، این چه حرفیه؟ بعدم دلشو به دست میارم. نگران نباشین، قبل از 12 میرسونمتون. هنوز نرسیدین؟ نرسیدیم. چشمامو باز کنم؟ نکنی ها، اصلا آیاز نمیشه. باز کنی سورپرایزم از بین میره. یه موقعی تو هم چشمامو بستی. یعنی برجو بهم گفته بود بستی. راستی این عروسی که امروزه دزدیدیمو کجا رسوندی الیاس؟ گفتم که آبجی. باشه دوباره بگو، شاید یادم رفته. آها، ایستگاه تاکسی. آها فرار کردن، چالی نزدیک بود گیر بیفتی. آیاز نه.